روزی روزگاری مردی صاحب کمال که از مال دنیا بهره‌ای نداشت پیاده از شهری به شهر دیگر سفر می‌کرد. در میان راه به یک مرد عرب رسید که شتری داشت و 2 کیسه بزرگ بر آن بار گذاشته بود و خودش هم بالای آن بار نشسته بود و آواز می‌خواند و از همان راه می‌رفت. مرد پیاده با خود فکر کرد هرچند پیاده و خسته هستم، اما این فرد عرب سواره است و من هم همسفری پیدا کردم و می‌توانم با او حرف بزنم و سرگرم باشم و راه دراز را با گفتگو برای خود کوتاه کنم. وقتی به مرد شتر سوار رسید به او سلام کرد و گفت رسیدن به خیر. وقتی شما را دیدم خوشوقت شدم. پیاده روی و خستگی به جای خود، ولی از تنهایی بیشتر حوصله‌ام سر رفته بود و حالا تا هر جا که با هم هستیم می توانیم با یکدیگر صحبت کنیم. سواره گفت من هم از تنهایی داشتم برای خودم آواز می‌خواندم. اما پیاده و سواره فرقی ندارد. اصلا پیاده بودن بهتر است. وقتی شتر نداری هیچ وقت شترت مریض نمی شود. هیچ وقت شترت را دزد نمی برد و هیچ وقت شترت فرار نمی کند. وقتی هم به منزل می رسی قصه کاه و جو برای اسب و گاو و شتر نداری و راحتی. شاعر هم گفته آسوده کسی که خر ندارد، از کاه و جوش خبر ندارد. پیاده گفت این که چه عرض کنم، چندان صحیح نیست. ناچار کسی که خر ندارد اگر بار دارد باید خودش به دوش بکشد و اگر راه دور است باید پای خودش را زحمت بدهد. ولی خب من از پیاده روی بدم نمی آید. وقتی فکر می کنم که بار تن خودم را خودم می کشم خوشحال می شدم. ولی اگر سوار شتر باشم خیال می کنم شتر زیر پای من از من شکایت می کند. سوار خندید و گفت خب این هم حرفی است. آدم‌هایی که شتر ندارند این فکرها را می‌کنند، وگرنه شتر را خدا آفریده است که بار بکشد و خار بخورد. تو سوار نشوی یکی دیگر می‌شود. پیاده گفت به هر حال شتر خوبی داری. خدا به تو ببخشد. مثل اینکه بارش هم سنگین است. در این کیسه ها چه چیزهایی قرار دارد؟ سوار گفت یکی از آنها پر از گندم است که از مزرعه به خانه میبرم. یکی دیگر هم پر از شن و ریگ است. پیاده تعجب کرد و پرسید چه گفتی؟ پر از شن و ریگ؟ آنها را برای چه به خانه میبری؟ مگر در شهر ریگ پیدا نمی شود؟ سوار گفت ریگ را برای کار نمیبرم، ولی چون گندم 1 لنگه بیشتر نبود و روی شتر بند نمیشد، این یکی را هم پر از ریگ کردم که 2 لنگه باشد و روی شتر بار کنم و بتوانم خودم هم روی بار بنشینم. پیاده از شنیدن این حرف قهقهه زد و گفت عجب اختراعی کردی. خب برادر، عوض این کار خوب بود گندم ها را 2 قسمت می کردی و در 2 کیسه می ریختی و 2 لنگه می کردی و بر شتر می بستی و خودت هم روی آن می نشستی. عرب شتر سوار که مرد عامی و کم عقلی بود گفت باریکلا، آفرین. من هرچه فکر کردم که چه کار کنم عقلم به اینجا نرسید. معلوم می شود که آدم خیلی باهوش و زرنگی هستی. پیاده گفت نمیدانم. نه، این موضوع خیلی ساده است. سوار گفت ای مرد حکیم دانشمند، راستش را بگو بدانم که تو کیستی. با این عقل و فهمی که داری
لابد وزیری وکیلی هستی. پیاده گفت نه، من یک آدم عادی هستم مثل همه آدم ها. سوار گفت اینطور که نمی شود. با این همه عقل و هوش حتما پول زیادی داری. پیاده گفت اکنون که دارم با تو می آیم نمیدانم فردا کجا کار خواهم کرد و چه خواهم خورد. سوار گفت لابد دکانی دستگاهی داری، چه فرق می کند؟ مطلب آن است که آدم دانا باید توانا و دارا باشد. یک شعری هم هست که می گوید توانا بود هر که دانا بود. پیاده گفت این هم نیست. اگر دکان داشتم در آن می نشستم و معامله می کردم و پیاده در این صحرا راه نمی رفتم. سوار گفت معلوم است که نمی خواهی خودت را معرفی کنی. پیاده گفت میدانی برادر، من نه اسب دارم نه شتر، نه دکان نه پول. البته که آدم بدبختی نیستم، ولی از مال دنیا چیزی ندارم. فهم و هوشی هم که تو میگویی جز یک زندگی ساده چیزی به من نمیرساند. سوار گفت پس عجب آدم عوضی هستی. مرد بینوا، من با این بیسوادی و بیعقلی 10 تا شتر دارم، 50 تا گاو دارم و 2 تا مزرعه و همه اینها را با همین عقل ناقصم دارم. آن وقت تو که میدانی گندم را چجوری باید بار کرد و راحت بود هیچ چیز نداری؟ پس فایده این عقل و فهم و کمال کجاست؟ اتفاقاً من در مزرعه کارگر لازم دارم، اما از تو میترسم. زود از من دور شو که میترسم نکبت تو به من هم اثر کند. پیاده گفت من خواهم رفت، ولی با این همه که گفتی تو در نظر من یک آدم احمق و بیعقل و بدبختی. اینها که گفتی همه را با پول خریده ای و خودت یک بیشعور بیشتر نیستی و من هرگز نمیخواهم که مثل تو باشم. مرد پیاده از سوار جدا شد و از راه دیگری رفت. از قضا وقتی سوار مسافتی دیگر پیش رفت، 2 نفر شتر سوار دیگر سر رسیدند که دزد و راهزن بودند و از او پرسیدند درباره شتر چه دارید؟ یکی از دزدها کاردی کشید و یکی از کیسه ها را شکافت تا ببیند در آن چیست. اتفاقاً در آن کیسه ریگ بود. در نتیجه دزدها هم چند تا پس گردنی به او زدند و دست از سرش برداشتند و رفتند و گفتند راستی که عجب آدم بیعقلی هستی. آن وقت عرب شتر سوار گفت آفرین بر بیعقلی خودم که ریگ بار کردم وگرنه گندم از دستم رفته بود. و بعد از آن مردم دیده بودند که این مرد اگر 100 تا شتر هم بار می کرد 1 لنگه را گندم و 1 لنگه دیگر را ریگ بار می کرد و در جواب مردم که به عقل او می خندیدند می گفت من چیزی می دانم که شما نمی دانید